سلام بچه‌ها، به این برنامه خوش اومدید. در این برنامه قرار اختصاصاً در مورد آینه‌های تلسکوپ جیمز وب صحبت کنیم. همونطور که میدونید این تلسکوپ یکی از شاهکارهای علمی و مهندسی ساخت دست بشر هستش و بیش از 20 سال براش زمان گذاشته و حدود 10 میلیارد دلار براش خرج کرده. و سه تا سازمان فضایی آمریکا، کانادا و اروپا در ساختش همکاری داشتن. تو این برنامه قرار مراحل ساخت و ویژگی‌های اون رو مورد بررسی قرار بدیم. پس تا آخر کلیپ با من همراه باشید. داستان از اونجایی شروع میشه که فهمیدیم تلسکوپ هابل خیلی پیر شده و کم کم داره کارایی خودش رو از دست میده و علیرغم تعمیراتی که روش انجام شده دیگه کم کم باید بازنشست بشه و تلسکوپ تازه نفس جیمز وب رو کار بیاد. تلسکوپ فضایی جیمز وب سه آینه اصلی داره که مهمترینش آینه اولیشه که یک آینه کندویی شکل 18 تیکه است که به صورت مقعر کار شده و حدود 6.5 متر قطر داره. هر کدوم از این تیکه ها 132 سانتی متر قطر دارن. وظیفه آینه اولیه جمع‌آوری فوتون‌های نور هستش که در فضا در حال حرکتن و همگرا کردن اونا و بازتاب با آینه دومه. آینه دوم که یک آینه گرد هستش با قطر 74 سانتی متر و محدب هستش که وظیفش اینه که فوتون‌هایی که آینه اصلی گرفته و بازتاب کرده به آینه دوم رو به آینه سوم که در داخل تلسکوپ هستش بازتاب کنه و آینه سوم یک آینه صاف هستش. آینه سوم وظیفش حذف نویزهایی که در این بین وارد تصویر بازتاب شده تو تلسکوپ میشه. یه آینه دیگه هم وجود داره که به عنوان فاین تیونر ازش استفاده میشه و با اون میتونیم مسیر حرکت فوتون ها در بین آینه ها رو تیون کنیم و جوری کالیبرشون کنیم که به درستی به سمت حسگرهای فروسرخ و لوازم دیگه برن. جنس این آینه ها از بریلیوم هست. بریلیوم فلز بسیار سبک و در این حال مقاومه و در دماهای خیلی پایین شکل خودش رو حفظ میکنه و همچنین رسانه‌های خیلی خوبی برای گرما و الکتریسیته است و همچنین مغناطیسی نیست و در مقابل میدان مغناطیسی هیچ عکس‌العملی از خودش نشون نمیده. برای ساخت این آینه های بریلیومی سنگی که در اون بریلیوم وجود داره از معدن استخراج میکنن، به صورت پودر در میارن و بعد اونو داغ میکنن تا مذاب بشه و بعد به روی یک صفحه فولادی میذارن و پرسش میکنن. اینجوری قطعات بریلیوم رو قالب میزنن. بعدش اونو وسط نصف میکنن و بعد در قسمت دیگه اون رو پولیش میکنن یا به اصطلاح ساب میزنن تا سطح اون بسیار صاف و صیقلی بشه. وزن هر کدوم از این قطعات آینه هر کدوم 20 کیلوه و با موتورها و عملگرهایی که با خودش داره به 40 کیلوگرم میرسه. برای ساخت این آینه ها اول پودر بریلیوم رو که از معدن استخراج کردم میارم و به صورت مذاب در میارم و بعد به صورت پودر در میاد. این پودر رو روی یک صفحه فولاد زنگ نزن میذارم و پرسش میکنم. به این صورت قطعاتی از این جنس برای ما تشکیل میشه که هر قطعه حدود 20 کیلوگرم وزن داره.
و بعد برای اینکه بازتاب بهتری داشته باشه برای امواج فروسرخ، روی اون رو با یک لایه خیلی نازک به ضخامت 100 نانومتر از طلا میپوشونن که به اون عمل کوتینگ میگن. و این عمل کوتینگ به صورت خیلی خاص انجام میشه که به اون کوانتوم کوتینگ میگن و آینه رو در یک محوطه خلایی میبرن. قبل اون هر قسمتی رو که نمیخوان اون لایه طلا روش قرار بگیره رو میپوشونن و بعد در اون محفظه خلا بخار طلا رو بهش میپاشونن. بخار طلا روش رسوب میکنه و یک لایه خیلی نازک روی اون میمونه و بعد جاهایی که حالا پوشوندن رو باز میکنم و اون قسمت هایی که میخوان الان یک لایه 100 نانومتری طلا روش قرار گرفته. طلا چون بازتاب کننده خیلی خوبی برای امواج فروسرخ هستش، ازش استفاده میکنن و برای اینکه اون طلا خش نگیره یا عوامل دیگه روش تاثیر نذاره، یک لایه نازک خیلی نازک سیلیکون دی اکسید یا همون شیشه خودمون رو به عنوان سفر محافظتی برای جلوگیری از خط و خش روش میکشن. بعد از اینکه آینه ها آماده شد و همچنین کوتینگ طلا و روکش شیشه‌ای روش افزوده شد، یه بار اسمبل میشه و میره برای تست برودتی. یعنی توی اتاق خلایی دما رو به نزدیکای صفر مطلق، حالا 30 درجه 40 درجه کلوین میرسونن و تست میکنن که وقتی که واقعا در اون فضا قرار میگیره چه واکنشی از خودش نشون خواهد داد. در این مرحله با تست لرزشی کار رو پیش میبرن. میخوام ببینن که موقعی که میخوام با موشک آریان 5 ارسالش کنن، چون موشک میچرخه و همچنین یه انرژی خیلی فوق‌العاده‌ای و ممکنه به آینه ها وارد کنه و همچنین لرزش های خیلی زیادی ممکنه بهش وارد شه، تست میکنن که آیا این چیزی که ساختم میتونه این لرزش ها رو تحمل کنه یا نه خراب میشه.
و در این مرحله این تلسکوپ رو بسته بندی میکنن و ارسال میکنن برای شرکت نظامی نورثروپ گرامن تا بقیه مراحلش طی بشه. اتفاقا درباره این شرکت یه توضیحی هم دادیم در ویدیو قبلی که لینکش رو میذارم بالا. خب دوستان، این قسمت از این سری ویدیو تموم شد و البته 7 بخش دیگه مونده که درباره‌اش قراره ویدیو بسازیم. اگر تا اینجا ویدیو مورد پسندتون واقع شده لطفاً لایک و سابسکرایب کانال و اشتراک گذاری برای دوستاتون یادتون نره و خوشحال میشم هر نظری داشتین یا هر سوالی داشتین تو کامنت ها برام بنویسین. خیلی ممنون. تا ویدیو بعدی خوش باشید.